اینجا باریکاب است، شهرکی برای مهاجرین در 50 کیلومتری شمال کابل. در این شهرک برای آن عده از برگشت کنندگان که در کابل در زیر خیمه ها و کمپ ها زندگی می کردند توسط دولت زمین توزیع گردیده است. ولی به دلیل دوری راه، نبود آب و کار برای باشندگان این شهرک، بیشتر حدود این شهرک خالی از سکنه باقی مانده است. محمد علی یکی از ساکنین این شهرک که با خانم و 6 طفلش 2 سال قبل به این شهرک مسکن گزیده است، از مشکلاتش میگوید. موتر نداریم، برق نداریم، مثلا این مشکلات ما اینه، دکتر نداریم، معلومات مکتبا نیست دیگه. این آینده این اولادای ما هیچ چی نداریم که آینده از جامعه چی خواهد شود اینجا دیگه. امید خدا که اینجا سیستم که چی گپ میشه دیگه. ما نظر ما به دولت است که دولت باش که برای ما چی میکنه، کار ما رو اینجا آورد از به اصلاح فکر کو که سخت پاچوی ما را آورد در یک دشت خدا نقطه دیگه. ما دیگه غیر امید خدا دیگه هیچ کدام راه کدام چاره نداریم. شخصا خودم ما میفهمیدم که قدر مثلا در راه دور ما مکتب مکه ما یک 4 تا کالایی که داشتم سرپناه داشتم مکه ما فروختم کی می اومدم اینجا. اما کابل خوب بود، یک جولیگری خود کردم میتونستم یک کار یک پیشه میکردم که یک لقمه نان برام 4 تا طفل خود پیدا میکردم. حالا خیلی رسیدگی هم کردم میتونم صبح که میشه ایران در کرای راهش میمونیم که 100 روپیه ما گذار کنم که مثلا 80 روپیه از این صبح ما برم 4 که یک کار غریبی کنم مگه اونجا برم اما خب پیسه 100 یک کنیم 100 پیدا نمیکنم پس 80 دیگه که رابطم بیایم بخیر در اوقات معطل خود دیگه حساب. مصطفی اول. آفرین. در کدام مکتب میرین؟ مکتب شرک باریکا. دور از مکتبتان یا نزدیک؟ دور است. محمد علی دولت را مقصر می داند، اما آقای اسلام الدین جرأت سخنگوی وزارت مهاجرین می گوید اما در گذشته ها آب به صورت های مختلف بر از اینا رسانیده می شد، از جمله پروژه UNDP بود که توسط تانکرهای آب بر از اینا آب آشامیدنی می برد. اما در حال حاضر کار روی پروژه دیگه جریان داره که به قطر 10 اینچ آب از مناطق همجوار از این شهرک، یعنی از 8 کیلومتریش قرار است که انتقال بیافته، در 4 کیلومترش تمام شده که آب رسید، اما در 4 کیلومتر از دیگه به شدت کار جریان داره. امیدوار هستیم که کار به پایان برسه. و مشکل دیگه‌ای که واقعا خیلی مشکل است در قسمت اشتغال زایی بوده، با در کمی شرایط بوده که وزارت امور مهاجرین در مجموع حکوماتی که با ما همکار هستند، از جمله جمهوری اسلامی ایران، جمهوری اسلامی پاکستان، کمیساریات عالی سازمان ملل متحد در امور پناهندگان، ما داریم روی مقدمه چیزی کار میکنیم که او پیشنهاد میشه به نشست توکیو که قرار است در اوایل سال 2012 در توکیو ژاپن برگزار شود که در این نشست بیشتر از 75 کشور دنیا حضور خواهند یافت. نه تنها حضور فیزیکی بلکه حمایت های مالی خود هم داشتند تا ما بتونیم در اونجا پایینتر از 1 میلیارد دلار ما خواستار هستیم به منظور استقرار مجدد کسایی که برمیگردن به افغانستان. خب پس راه حل چی است؟ به گفته آقای عبدالقهار نماینده این شهرک، یک تعداد زیادی این فامیل ها دوباره مجبور شدند به کابل برگشت نمایند. فعلا در این شهرک 350 فامیل از 540 فامیل یا 560 فامیل زندگی میکنه. ما تا بنوز مشکلات ما مرفوع نشده از نگاه آب سی، آب آشامیدنی، آب که ما در مسجد داشته باشیم، آب که ما وضو کنیم، مثال ترانسپورت نداریم، کلینیک 24 ساعته نداریم، هزاران دشت خدا است. آب که میبریم از یک منطقه تا دیگه منطقه 1 کیلومتر، طفلای 16 ساله و 17 ساله عمق زمین بسیار آبش پایین است. در 100 متر 16 دانه چای سیف ایجاف کرده، از 16 دانه چای حالا یک دانش هم فعال نیست، به صورت کل خراب است. اینجا کمپ است در داخل شهر کابل که بیشتر فامیلایی که در اینجا زندگی میکنن کسانی هستند که از باریکاب، جایی که دولت برشان زمین داده، دوباره برگشت کردن. چی جور میکنی کاکا اینجا؟ اینجا ما یک تشنابک جور میکنم. تقریبا 600 فامیل رفته بودیم. باریکاب رفت؟ باریکاب رفت. زمین دادم؟ بله کلم آن زمین دادم.
بالاخره از او فامیلا سه میره تقریبا همه کلش پس آمد. اگر بسیاری از او مردم ها مانده باشه یا 100 یا 50 نفر. خانه کلش خالی است. خانه کلش خالی است. یک نیم لک یک موتر داشتیم او را سودا کردیم، سه چیزی را در او مصرف کردیم، باقی مانده ایشه در اونجا خرج کردیم دیگه. خلاص در باریکا خانه جور کردیم. بالاخره خانه جور کردیم. خانه از امید نتیجه برای ما نداد، نه منفی نه مثبت. کار نبود. یکی خود ما معیوب بودیم، 2 تا طفلای ما خورد بود، 3 تا دیگه سفرایش دور بود، 4 تا. تقریبا یک رفت آمده از این 500 روپه میلگه. او هم نداره سه، برق نداره سه، میربان سرکایش هم بیادر بچه پیسه گذاف مردم گرفت، پیسهایش هم خورد. بیادر کام سرک جور نکرده که به درد آدم بخوره. بالاخره موتر پیدا نمیشه، او قدر مریض بیادر مشکلات مریض و دیگه است. همین دختره که ما رو سینه بغل بود، باز دیگه گشته ماندیم و تکلیف بر ما پیدا شد و هیچ دولت هم کام توجهی بر ما نکرد که تو توجهی خاص بوده باشه که ما بگیم والا. چون یک آدم معیوب توانایی قدرتی از او را نداره که یک کار همو را به قدرت بکنه. بالاخره مجبور شدیم دیگه ترک کردیم اونجا را. اینجا زندگی خوب نیست، اینجا خیلی وضعیتتان وضعیت خیلی چطور کنیم اینجا که اگر زندگی خوب نیست یک لقمه نان پیدا میکنیم. نزدیک شهر است، کاروبار پیدا میکنیم، یک لقمه نان یا به زور یا به خوشی یا به کار یا به زحمت یا به تکلیف بیادر میگردیم پیدا میکنیم که اشتکا گشنه نمانه. چطور کنیم؟